قهوه ما قهوه داغ و داغ. شکر هستیش نمیشه چند میزنه این چست یکی از غذاهای پرسر برده زدی دیگه فکر کنم داخل ویدیو ها میزنن. جالب بود اصلا. خب سلام دوستان، امیدوارم حالتون خوب باشه و هیچ نوع مشکلی هم داخل زندگی نداشته باشی. هوا ابریه و اینکه خدا رو شکر الان حالم خیلی بهتره. کم کم دارم به اون داروها عادت میکنم. حس میکنم تو این هوا قهوه واقعا میچسبه، لذت بخشه. بریم داخل قهوه کافه و قهوه بخوریم، بعدش هم بریم ماشین رو ببریم جایی تعمیرش کنیم. تعمیر خداش مشکل داشت تعمیر بشه. اینو هم تازه خریدم. قهوه ما قهوه داغ و داغ. قهوه رو خیلی دوست دارم. حالا تا ماشین هم برام تعمیر کنم بسیت فعلا درستش کنن. متعذر بیاد تا رفت داخل کافه تا اصلا دوباره بحث. ای وای یا شانس منه. بحثه که آشنابی بحثه بیشتر زیر بسازه. شاید فیلمای مارس میشه فیصلش نه واقعا نیست. نه آخه یعنی سیرش کن بپرسیم واقعا نیست. یه سیستای یه تا ساعت پیش رو حالا همون ساختاری درستش کردم فیسون یه ساعت میشه ماشین چه باشه بوجه‌گی درسته؟ هیچ یا مثلا
چیزی نیست بس هزویلا صافکاره ها اصلا صفر نیست اینو خونه درومه نه بخواه عجب درومه باید خرده اینا تا بست توش یعنی یارش رو سفتش کنه یا یادش یا نه خدا بشون قربونه برم یاد از اون سراغ درست کنم دیش مشکلش سنی ای الله حالا امروز هم تعذاب روم که ساله با معصومه ازدواج شده یا نامزد شده دقیق نونو بعدا دیگه باره هم توضیحاتی دارم خسته و بیروندم لاج من نبورم یه پلاک من نبردم حالا به تصریح کن بالا بزن داکته بزن بالا وای بزن خوبین؟ چه شهری؟ نه دلش سلام های الله ویش یه ماشین چه روشن آیا چرا جام میدیم یه برعکس اینجا؟ فیش
داخل ایزال نیست. روش کور است روش. نمیشه. چند میلیون این چست. نمیشه. نه بعد این شهر رنگ می‌خوای یه کار کن. یه خور رنگ نیست بتا خودش کن. یه پروژه الان اصلا یه چه من معرفی بچه روی همچین جایی چه خیلی یا حسو فیلمشون میشه چی نمی فیلم 200 شه مثل آفریقا شو اینا بشه چه فیلمه حالا ما قبل هست خوبی بازیشه خاصه داره قهوه می‌خوای؟ کار تو صاف کن جون خود بسته بریم نه بگیرم کار دست آقا دست در نگیر عزیز بوخش آره بوخش چه من بوخش بندری سفارش داریم سانتیست آماده بودیم هوا هم بارون یوگه یکی درست ها؟ هم فرانسوی کنیم؟ یکی؟ هم فرانسوی؟ مایدم باش شاید ماینزش کنم؟ بله از اون این اتمون میگم وقتش هزینه بود داریم داخل یکی از غذافروش‌ها و یک غذای سنتی ایرانی نوشا دوستان عزیز معرفی کنم. امیدوارم بعد از دیدن این غذا و ما خوش نگیم.
غذای محبوب و معروف ایرانی کله پاته گوسفند یکی از غذاهای بسیار معروف و محبوب داخل ایران. ایمیه بیخود تا دور بزنم. خب بفرما آیه فیلمبردار تا بریم از رو قزان نشون بدیم. سلام علیکم. خوبی هستین؟ چند روز زحمت چند تا فرق بزنید؟ تا فرق بزنید با یه موضوع همیشه بخوری؟ جونم؟ همیشه صدر نکردی؟ خیلی من یکی از غذاهای پرسر و محبوب ایرانی که طرفدار زیادی داره. رفتم داخل پارک سرما تمام وجود ما گرفت سکویلو و دردون از غذا لذت ببریم. بیا من نترم شوی بخوام. برم قابل نیست. بفهم. درست کن. اشکال اساسی من طرفدار بی. من طرفدار نه طرفدار. سیستم کمش میام. نه ما خوندی؟ آها. کمش میام. غذاشو برم. ما رو توی بندخواه رو باید میانشیم. حتما باید خوب بزنیم شد میری. دست بله عزیز. بخشد. با همین درد داری بریش؟ با همین درد؟
وای من خوبم ولی به ولا مردم. هر کاری کردم نترسم بهتر رو حالا عفونتش به ظاهری ساعت کرده که واقعا نیتم توصیب رو تا برم همون شاید با همون کردن بهتر رو خب دوستان حالا ببخشید که شما رو اینجا کردم ولی خب الان بهترم. وقتی رفتم داخل حمام و یک دوش بسیار جمعی رو گرفتم بهتر شد. نخواستم برم بیمارستان چون واقعا اذیت میشم. پزشکایی هم که داخل این شهرستان وجود دارن پزشکای عمومی هستن اکثرا و متاسفانه متخصص اورولوژی وجود نداره. خب به سوالات شما دوستان عزیز پاسخ بدم. یک دوست عزیز پرسیده اسم شهری که داخل زندگی میکنید چیه؟ خب اسم شهر من لردگونه. یه چیزی پرسیده عمران میدانی که امروز جشن عروسی ساله و معصومه بود؟ خب چیزی نگم بهتر. شما به این زبان ها انگلیسی، آلمانی و فرانسوی صحبت میکنید؟ متاسفانه نه. خب نوشته امران در مورد سربستان، در مورد جوکوویچ، تستان، بسکتبالیستا و غیره شنیده؟ خب شاید والیبال صربستان واقعا معروفه و وقتی تیم ایران داخل والیبال قوی بود زمان که معروف بازیکن ایرانی بازی میکرد یکی از حریفان قدرتمند ایران صربستان بود. ولی خب در حال حاضر تیم والیبال ایران ضعیف شد. خب دوست عزیز پرسیده آیا ساختن خانه با آجر برای تقریبا همه عشایر ایرانی یک گرایش است؟ دوستان معنی عشایر داخل لغتنامه اینجوری تعریف میشه: کسانی که یک جا زندگی نمی کنند، یک جا سکونت ندارند، یعنی همیشه در حال جابجایی هستند. حالا و واقعا اشعاری اونه نیست که خونه‌ای بسازن طبیعت رو ویران کنن. اشایر با طبیعت زاده شده و حتی طبیعت رو بیشتر از خودشون دوست دارن و سعی نمی کنن که طبیعت رو با سیمان و بلوغ زشت نشون بدن. در مورد بعضی از کانادا پرسیدیم که بازم چیزی نگم بهتره. فکر کنم همین که به اونا لبخند میزنم واقعیت رو میگم. امران آیا خانم‌ها میتوانند جایی تمرین کنند فوتبال، والیبال دو میدانی یا فقط تو خونه؟ نه میتونن.
ایران حتی تیم ملی والیبال داره، تیم ملی فوتبال داره، تیم ملی فوتسال داره و داخل همین شهرستان هم دخترایی هستن که والیبال بازی کنن، تمرین کنن، کاراته بازی کنن و خیلی چیزا. اینو به این شکل واقعا بسته نیست، یه کشور بسته نیست. چرا کودکان با پای برهنه راه می روند؟ خب این غفلت والدینه. اگه میبینی کودکانی داخل سرما با پای برهنه راه میرن و لباس مناسبی نپوشیدن، این نشون از بی اهمیتی پدر و مادر اون بچه داره. خب نوشتیم خب اینجوری سوالش اینجوریه: وقتی مردی به دیدن یک خانواده میره و با مردهای اعضای اون خانواده سلام و روبوسی میکنن، به اون خانم دست نمیدن و به نظر من این یک نوع بی احترامی هستش. خب داخل ایران این نوع بی احترامی حساب نمیشه. فرهنگ و قانون کشور من ما رو از دست دادن به زنان نامحرم و غریبه ممنوع کرده و نمیتونیم این کار رو انجام بدیم. خب من دوست دارم تو را در کلاس درس ببینم که در حال تدریس است. خب من واقعا از بعضی کامنت ها ناراحت شده بودم که گفتن داری از دانش آموزای خودت سوء استفاده میکنی. به خاطر همین داخل این چند ویدیوی اخیر اصلا از اونها فیلم برداری نکردم. هرچند که من از اونها سوء استفاده نکرده بودم و برعکس سایر کانال ها که از جریه اونها فیلم برداری میکردن، من از خنده و شادی اونها فیلم برداری کرده بودم. لطفاً بگویید در مورد ویتنام چه می‌دانید؟ آیا می‌خواهید به ویتنام بیایید؟ خب ویتنام فکر کنم چیزی که به ذهنم میرسه اینه که یک جنگی با کشور آمریکا داشتن و در مورد طبیعتش بگم فکر کنم زنجلی باشه، کوهستانی و زنجلی هستش. امیدوارم که حالا بعدا در مورد کشور تحقیق میکنم و اینکه اگر داخل کامنت ها هم بگید ممنون میشم. خب دوستان یه سوال جالبی پرسیدن، گفت من متوجه شدم در این کانون تعداد مشترکان کمی وجود دارد، اما به طرز متناقضی جایی که خشونت نشان داده می شود هزاران مشترک وجود دارد. چرا چنین است؟ چگونه می توانی تماشا کنی که زنی کتک می خورد و تحقیر می شود؟ زن آفریده شده تا زندگی را بر روی زمین بیاورد، تا دوست داشته شود و کمکی مناسب برای مرد باشد. خب فکر کنم این ذات انسانه، طبیعت انسانه
چه با دیدن مشکلات بقیه، زد چشیدن بقیه، مشکلات خودش رو فراموش کنه. حالا یک نظریه روانشناسی هم هستش میگه وقتی بفهمی یه نفر دیگه بیشتر از تو مشکل داره، اون موقع آرومتر میشی. و حالا به خاطر این هر وقتی ناراحتی سراغ اون شخص میری تا از بدبختی های خودش بگی و شما آروم بشی. و همین دلیلی که تعداد مشترکان و بازدیده های اون کانال ها بسیار زیاده. خب یک منقل واقعی با پول تو چقدر است؟ واقعا نمیدونم. میپرسم به شما میگم. خب من نه قیمت من آهن رو میدونم که کیلویی چقدره، من نه قیمت دستمزد جوشکار میدونم. آیا این درست است که یک دختر بالغ و متأهل میتواند توسط برادر از خانه خود خارج شود؟ نه. سناریوی جدیدی رو فکر کنم داخل ویدیو ها میزنن، جالب بود اصلا. خب دوستان، به خدای بعضی از سوالات شما واقعا بامزه هستن و ببخشید من میخندم. خب لطفا توضیح دهید که چرا خانه ها ساخته میشن اما فقط قسمت جلوی خانه گچکاری شده و این سه ضلع باقی مانده است؟ متوجه نشدم سوالتون رو. واقعا بعضی از سوالات شما توسط یوتیوب بد ترجمه میشه و آیا در ایران میتوانید آب لوله کشی بنوشید؟ بله. آب داخل همین ساختمون آب آشامیدنی هستش و قابل مصرف. خب نشته امران، شما 3 نفر سوار موتورسیکلت بودید و توبیخ نشدید. خب این داخل این شهرستان واقعا چیز عجیبی نیست. خب حالا من یه سوال دیگه هم بخونم و از شما دوستان عزیز خداحافظی میکنم. صحبت اینجوری بیاد. در مورد سنت ها دوباره از من پرسیدین که از افراد قدیم مصاحبه کنم و داستان های واقعی اونا رو برای شما دوستان عزیز بازگو کنم.
ولی خب متاسفانه چون ماشینم این چند روز خراب بود نتونستم این کارو بکنم. انشالله وقتی که مدارس تعطیل شدن، 1 روز تعطیل به ساق روستاهای دور افتاده میرم و از مردمون اون منطقه تقاضا میکنم که از زندگی خودشون برای ما بگه. من خودم واقعا چیز زیادی نمیدونم ازشون، چون کمتر سوال پرسیدم. خب امیدوارم هر کجای جهان هستین، داخل هر کشوری زندگی میکنید، یک زندگی شاد و موفق و پیروزی داشته باشین. واقعا دوستتون دارم. خدا نگهدارتون. خب دوستان ببخشید دوباره مزاحمتون شدم. حالا داشتم بقیه کامنت های شما رو میخوندم که متوجه شدم چند نفر از شما دوستان عزیز درباره سال از من سوال پرسیدین که چرا به مراسم خواستگاری ساله نرفتیم، در حالی که به سال کمک کردی و اینکه ساله و معصومه رو با هم دیگه آشنا کردید. خب من نمیتونم یک جواب کاملی به شما بگم، ولی به این سوال که چرا به اون عروسی نرفتم، یکی از دلیلام اینه که من حدود 2 سالی هستش با خودم عهد کردم که داخل جشن‌های عروسی شرکت نکنم. حالا به هر دلیلی که دارم و نمیتونم اونا رو بازگو کنم. مثلا چند نفر از رفیقام عروسی داشتن، منو هم دعوت کردم، ولی خب من از اون عذرخواهی کردم و نرفتم. حالا دلیل بعدیش هم اینه که موقعی که من حالا واقعا افسرده شده بودم و کسی بهم کمک نکرد و نیاز داشتم واقعا به یه نفر، خب سال واقعا یا ارسلان یا هر کس دیگه‌ای حتی به دیدن من نیومدن. خب از این بابت هم ازشون ناراحتم هستم. دلیل بعدی هم این میتونه باشه که این دلیل رو واقعا نمیتونم بگم. خب امیدوارم اگه این عروسی انجام شده باشه با هم دیگه خوشبخت باشه، یه زندگی خوبی داشته باشه و شما بینندگان عزیزم از این به بعد شاهد یک کانالی با محوریت عاشقانه، محوریت شادی رو ببینید. ای خدا، من همه رو بخشیدم ولی خب فراموش نمی‌کنم. دنبال انتقام نیستم، دنبال تلافی واقعا نیستم. من همه رو بخشیدم، خانوادم رو بخشیدم و همه رو، و اصلا دنبال انتقام نیستم. وقتی این فکر انتقام از سرم برداشته شد واقعا بهتر شد حالم از لحاظ روحی. خب دیگه بیشتر از این مزاحمتون نمیشم. شبتون بخیر،
خدا نگهدار.